أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. صدق الله مولانا العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. برادران و همشیرهای محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امروز ما پروگرام خود را از تلویزیون جهانی پیام افغان آغاز کردیم. امروز 12 دسامبر 2021 است و چند هفته دیگه مانده که امیچی ما خلاص می شود. از خداوند می خواهیم که همه شما در امن و امان باشین. کسانی که پروگرام ما را کمک میکنه و کسانی که میشنوه و کسانی که چی از خداوند او را در امن و امان خود نگاه کنه از این بلاها و مصیبت ها، همچنان خود ما را و اولادای ما را و همه ما را به الله سبحانه و تعالی و برکت اینمی دعوت در امن و امان خود نگاه بداره. این آیه کریمه براتون چی میکنم، بعد از او چند مطلب برای شما امروز ما عرض میرسانم. این آیه کریمه را که براتون خواندم، این را در چی لقمان هست، در سوره لقمان آیت 17 است. در این گفته که یا بنی، ای بچگکم، اقم الصلاة، نماز برپا بدار. این میگه در تفسیر از این ذکر کرده در این که مثلا شما بچه از این مشرک شده بوده و این بسیار او را میشانده و گپ میزده و چی میکرده، از این سبب این را برای از این ما ذکر میکنیم که شما هم اولادای خود را که در هر داری که باش زندگی میکنه زیر تاثیر میروه، شما او را از او بکشین. مثل که لقمان بچه خود را با عذر و زاری میشانه، یا بنی، ای بچگه که ما، ای پسره که ما، اقم الصلاة، نماز برپا بدار. چرا اول شروع از نماز میکنه؟ زیرا که نماز، در نماز میگه که توحید الله سبحانه و تعالی است، یعنی وحد الله. ای خدا را به وحدانیتش یاد کنین ای مسلمان ها، وحد الله. یک وقت ما در قاهره بودیم، یک کسی مستشرق آمد در مسجد، و مسجد ها بسیار پر میشه از مردم و کلان مسجد ها میباشه. اینجا یک کسی آمد و بیانه داد و نتیجه بیانهش ای بود که یعنی شما پسمانده هستین و در امورات زندگی خود پیش، اما تو اشاره میکرد که وقتی میشه که شما امیچی خود دین خود اعلام کنین. یک دفعه امام گفت که وحد الله و مردمی که شیشتین توحید یک دفعه شروع شد.
اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد، ما فدای خدا، ما قربان خدا شوم. ما این آوازها بلند شد، آدم گریخت از بین چی. خب امرای چی آمده بود، اونا خود بسیار زیر تأثیری غرب هستن، مصری ها از زمان سابق. حتی پیش از اونا زنا جرم نیست، یعنی او را سر ما خوانده که زنا جرم نیست، مگر در صورتی که یک کسی زانی را بیاره، در مزنیه را بیاره در خانه خانمش، امرای از او کاری بد بکنه. در اون صورت اگر این خانم دعوا کنه پیش قاضی، در اون صورت میتونه شده که 1 ماه یا 2 ماه هرچه قاضی لازم دید او رو چیکار. ببین به این اندازه، یعنی از وقت ناپلیون و از وقتی چی تا به حال یعنی مطور مانده. وقتی که ناصر ترخ شد و مرد، در جای سادات شد. سادات که معاونش بود، بر از اون مردم گفت، خصوصا اون مردمی که از منطقه یهود و نصارا بودن، امونایی درخواست کردن از پیشش که شریعت اسلام نافذ بساز که ما با کلی در امن و امان نیستیم. تا شریعت اسلام نافذ نشه این منطقه، هیچ منطقه‌ای در امن نمیمونه. امیر خودشان درخواست کردن همین مردم و او گفت که باز گپ میزنیم. 1 هفته پس که آمد گفت نه امامنا بیان 30 مارس امامنا میثاق امامنا ای امامنا ای. همین سادات گفت بدبخت، یعنی گفت که ما نمیتونم که شریعت اسلام نافذ کنم، زیرا که در پیش روی ما این میثاق است که ما با امرای غربی ها امضا کردیم، ما ای کردیم. نمی شد که نمی کلمه سرش خورد، کسی را چیکار ورداشت. یعنی معنی است که مسلمان ها یعنی در یک دام چی گیر مانده که نمیمونه کسی که شریعت اسلام نافذ کنه. در اموجه خودی همین مردمی که در اون منطقه هست، حال نامش از یاد رفته، که همین یهود و نصارا گفت که اینقدر قتل و قتال زیاد است، اینقدر بی‌نظمی بسیار است، تا که شریعت اسلام بیاید ما در امن شویم. این نکردن، نتانستن. یعنی یک غیرت و یک همت نداشت. اما او کسی غیرت و همت داره که همین دین اسلامی اعلام کنه که ما سر امت خود اصلا تصمیم به دست امت است. یعنی ملت که تصمیم گرفت، دنیا حق نداره که سر از چی بکنه، چیزا را سرش بند کنه و ای کنه. زیرا که او این قانونی بین الدول عمومی نوشته شده. هر چیزی را که امت بخواه، یعنی اینا مثلا در بعضی ممالک که بت پرستی میکنه، اون امور چیزی گفته خود نمیتونه، خب ملتش میخواه، مردمش. و در اسلام با چطور شیشتن نیق که نمیمانیم شما را که شریعت اسلام نافذ کنین یا ای کنین، یک مشکلات برش پیدا میشه. علتش اینمی چیز است. میگه یا بنی اقم الصلاة، ای بچه کم نماز برپا، زیرا در نماز توحید خداوند است. هر کس که خدا را به وحدانیتش شنید او کامیاب. اگر نشناخت و ملکش هم نامش اسلام بود، این فکر بکن که در او فساد میه. زیرا در سوره انبیاء آیت است، لو کان فیهم آلهة الا الله لفسدتا. اگر در کائنات 2 خدا می بود، 3 خدا می بود، زیاد می بود، فاسد می شد جهان، کائنات فاسد می شد. حالا شما می این کهکشان های از دیگه هست، این کائنات کلان است، این همگی در نظم و امن درست کار میکنن با امر خداوند. یک چیزی یکی به دیگه دکه نمیخورن. گفت لو کان فیهم آلهة، یعنی چند خدا می بود فاسد می شد امی کائنات. در اصول فقه قاعده است، میگه که یک آیت قرآن یکی عبارت النص است، یکی دلالت النص است، یکی اشارت النص است، یکی اقتضاء النص.
دلالت النص این میکنه که این آیت دلالت به وحدانیت خدا میکنه که خدا ذاتش یکی است، به مثل است، مثل نداره به خود. و ای تو ذات است. در قل والله واحد بخوانید. یعنی ای است، ای دلالت به توحید خداوند میکنه. لا اله الا الله، یک معبودی بر حق است که او الله سبحانه و تعالی است. همه کائنات به دستش است. فکر شما شد لو کان فیه آلهة، اگر در همین کائنات دو خدا می بود، سه خدا می بود، زیاد می بود از یک خدا، فساد می آمد. او ملک از بین می رفت، او ملک تباه می شد، او ملک از بین می رفت. مثل که در افغانستان، یعنی این میگه اشارت النص است. او اولش که وحدانیت خداوند است، عبارت النص است. این اشارت النص است. فکر شما شده؟ اشارت النص دلالت میکنه که اگر دو لیدر در یک وطن گرفته شد به حیث رئیس جمهور یا رئیس پادشاه یا چی، دو نفر بود، فاسد میشه همون وطن. امیر شما به چشم خود دیدید که میگه وقتی که شما قانون جرم میکنید مطابق روحیه قرآن کریم باشه. این قرآن کریم قانونی اساسی مسلمان ها و تمام جهان است، نه تنها مسلمان ها. این باید مطابق روحیه ازی باشه. اینجا آمد جانکیری به دو چیره بالا کرد، دو دسته بالا کرد، دو دست عین و غین بالا کرد. اونا دو تا پاچا شدن، دو تا تحلیف. و هم نزدیک در یک چی. خب فکر کنین وطن یعنی تو تباه شد. نان خوردن در بینش نماد. ای چی که آمده گرسنگی و به این اندازه، ای از یک روز نیست، از این وقت نیست، ای از سابق مانده. ای چند سال هیچ یک کسی نبوده که در غم آینده می شد. یک نظریه است در قانون که او در شریعت اسلام است. مثل از او یک در پوهنوالی خود یک چیز نوشته کرده بودم، یعنی او قبول شد در پوهنتون کابل. بسیار خوب پوهنتون بود در او وقت، یعنی قبول شد. او گفته که شما جامعه را ملامت نکنید. معنای گفش چیست؟ جامعه دفاع اجتماعی، از اجتماع دفاع کنید، مردم ملامت نیست. او لیدری که در رأس قدرت میشینه او ملامت است. باید امورات اقتصادی، امورات سیاسی، امورات دینی همه را او پیش ببره. اگر او یک آدم باشه که اصل ریشه شد دیگه جای باشه، او تخریب میکنه. او تخریب میکنه امی راه دین را، راه پیشرفت تخریب میکنه. ای چی قرآن کریم است که همون تو میشه، همون تو شد. شما دیدین شما شد. آلی آمدیم سریع آیه کریمه که یا بنی اقم الصلاة، نماز در برپا بدار. ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر ولذکر الله اکبر. ذکر خدا در کجاست؟ در توحید است. در توحید، در الحمدلله است. در خواندن الحمدلله، لا صلاة الا بفاتحة الكتاب. نماز صحیح نمیشه بدون الحمدلله. در این شما رستگاری پیدا میکنین، رستگاری پیدا میکنین. یعنی حدیث هم میگه که اقم الصلاة، توحید خداوند شما، یعنی اول کلامتان، اول نیتتان، اول چیز از این شروع میشه که خدا واحد است. خدا از همه کده مهمتر، کلانتر و قویتر و چی است. با او روی بیارین، از او طلب بکنین، با او جان خود، مال خود را همیشه قربان کنین. و قالت الاعراب آمنا. اعراب گفتن که ایمان آوردیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم طرف سیل کرد، گفت که
تا هنوز گپ نزده بود که سرش وحی آمد. قل، بگو ای محمد، ولما يدخل الایمان فی قلوبکم، اینا مردمان اعراب است، اینا اطرافی هستن و مردمان مثلا چی هستن؟ قح. و اینا را بگو که هنوز تو ایمان نآورده ای، اسلام آورده ای. اسلام یک کلمه است که اسلم تسلم، یعنی وقتی که اسلام آوردی تو به سلامت میمانی. مقصد در یک جنگ است تو تسلیم میشی، در یک چی آمد تسلیم. این تو معنام داره، این تو معنام داره که معنای چی اسلامی است، ای هم است. لکن تا به حال تو، یعنی در قلب تو ایمان جای نگرفته. خل بو برش زود که ما درست است گپی تو، لکن ایمان تا بالی تو نگو که آمنا، بگو که اسلمنا. اسلام اول مرحله است، بعد از او تو آهسته آهسته دین میفهمی و ایمان میکنی. و شرط در ایمان چی است؟ شرط در ایمان یعنی خود را در معرض چی قرار دادن است برای خداوند؟ در معرض از این که فدای خداوند خدا میسازی، از جهت خدا خود را فدا میسازی، از جهت الله سبحانه و تعالی خود را، اگر کسی کافر است او را بد میگه پیش خدا فدا میسازی، مال خدا فدا میسازی، اولاد خدا فدا میسازی، ملت خدا فدا میسازی. همگی در این را کار میکنه. این ایمان است. در ایمان شرط یعنی از خود گذشتن است. در ایمان یعنی خود را فدای الله میکنی. این ایمان است. هنوز شما به این درجه نرسیدین بگوین که اسلمنا، ما نو به اسلام داخل شدیم. آسته آسته تا که نشان میتی چی میتی، باز این حالت ایمان به او میاییده. حدیث چی هم میایه؟ در حدیث جبرائیل علیه السلام که به پیش رسول الله صلی الله علیه و به شکل یک انسان میایه و او میگه که مل اسلام، و میگه الاسلام ان تشهد ان لا اله الا الله ان محمد رسول الله و تقیم الصلاه و توتی زکات و تصوم رمضان تحج البیت ان استطعت الیه سبیلا. 5 چیزا میگه صدقت، راست گفتی ای پیغمبر علیه السلام. و باز میگه که مل ایمان، میگه ایمان ان تؤمن بالله و ملائکته و کتبه و رسوله و الیوم الاخر. که برای شما او روز ما گفته بودم دیگه. معنای گپ ای است که ای آیه کریمه که یا بنی اقیم الصلاة، نماز برپا بدارای بچه کم. و بچه از این مشرک بود و ای را گشتان پدرش. این درس است از طرف کتاب مبارک، این کتاب قرآن عظیم الشأن، که شما هم اولادایتان را، چی دختر باشه چی بچه، یعنی اونا را شما چی کنین؟ یعنی متو به توحید خداوند، به چی خداوند پس بگردانین، برای شما از زحمت بکشین قطعی اولادایتان. اینجا خو در یک سال یک دفعه بچه و پدر خود تلفن میکنه و چی میکنه. این از این کارهای از این اخلاق اینا رو دور بتین به طرف دینشان، که اینمی رقم بس توسط یعنی کتاب، این کتاب محمد نیست مثل که اونا میگه. از هندوستان تا تمام جهان میگه کتاب محمد، کتاب محمد. این کتاب الله است، سر محمد صلی الله علیه وسلم نازل شده. بنابراین سبب شما یا اولادای خودم اینو متوجه باشید. یا بنی اقیم الصلاة، ای بچه کم نماز برپا دار. ونهى عن المنکر، و منکر من کو. منکر چیست؟ یعنی کار بد است، از کار بد. در اینجا در این نوشته میکنه در سوره لقمان آیت 17 و امر بالمعروف و نه عن المنکر. امر به معروف بکو و نهی از منکر بکو. امر به معروف چی است؟ یعنی چیزی که در توحید خداوند است از او شروع بکن.
تمام احکام اسلام به مردم بیان بکو. این دعوت است، این دعوت است. و امر بالمعروف و نه عن المنکر، از چیزایی که منکر است فکر شما شد یعنی اشاعه فحشاست، از این چیزا منع کن مردم را. اگر تو بگویی که بسیار پروا نداره، آزادی است، دختر و بچه یک جایی که مثلا هر کاری کد بکنه خیر است، این مدنیت است، این دموکراسی است، این صحیح نیست. ما پیروی کتاب هستیم، کتاب. و نه عن المنکر، مردم منع کو ای بچه از منکر. منکر چی است؟ منکر هر چیزی که مخالف شریعت اسلام است از اون مردم بند کن. امام احمد ابن حنبل رحمه الله می فرماید که اگر شما یک دفعه یک آدم، یک مسلمان که مؤمن است، دید چی را، کار منکر دید، تنها خودش چی نشه، برای یک قوم، یک مردم بسیار خبر کنه، همشان هجوم ببره. کار یک آدم نیست که از بیخ و بن او را که امی شروع می شد ای را باید از بین ببره، که امی شروع می شد ای را از بین ببره. در غیر آن اگر خانه های ازی معروف شد، یعنی خانه های زنا در یک وطن اسلامی که نامش اسلام باشه، پس آن وقتی که یک کس بیایه و او را چی کنه، او را از بین ببره. هلو؟ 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 ایده کجاست؟ یه خدا ایده نیست. هلو؟ هی خب برادرها، به هر صورت یعنی ونه عن المنکر، از منکر بند کنن، زیرا که در اینجا میگه بنقل و امر بالمعروف و نهی عن المنکر، از منکر منع کنین. این مردمی که میایه و اونا در کار بد آغاز میکنن، یا شراب خوری دکان جور میشه در یک ملک اسلامی و نامی از او هم اسلام، یعنی جمهوری اسلامی، هر کدامش میگه جمهوری اسلامی، و در اوجا شراب هم فروخته میشود و در اوجا زنا هم میشود، در اوجا چی هم میشود. شما هر کدامتان انسان ها وظیفه دارین، مسلمان های انسان وظیفه دارن که ایره نهی کنین از این منکر. کسی که رشوت میخوره، کسی که غلط گپ میزنه، کسی که به فساد و چی گپ میزنه، به ضد پیغمبر گپ میزنه، و ایره میگه که شما همه گیره بند کنین، یعنی شما راه اسلام باز کنین، دیگه به کس غرض ندارین. اگر مسلمان مردم بود همگی از این کارها نفرت داشت، هیچ کس سری کسی هیچ حق نداره که یک پلکان وار کنه، یک چی هم بکنه. و نهی عن المنکر، یعنی از منکر یعنی مردم منع کنین. و نهی عن المنکر واصبر علی ما اصابک، لکن وقتی که شما اینمی تو دعوت میکنین، از مصیبتی که سر شما میاد سر از او صبر بکنین. یک نفر دو میزنه برات از دور، های توریت کنم، های تو گپ زدی، با زدی مذهبی ما گپ زدی، با زدی چی قانونی ما گپ زدی، با زدی ازی گپ زدی. نه صبر کو خداوند، صبر. واصبر علی ما اصابک. ای چی خداوند است. اویس قرن هم میفهمین اویس قرن کی است؟ اویس قرن یک صحابی، یک کسی بود که بسیار بلند مقام، مادر خود را خدمتش میکرد، وقت نداشت که پیش پیغمبر صلی الله علیه و سلم از یمن
تا مکه مدینه راه کمی بود، لکن نمیتونست. اما خود پیغمبر علیه السلام به مردم میگه که ویس قرن اگه آمد و شما شناختین، از او تقاضای دعا کنین که شما را دعا کنه. حضرت عمر هر کس که می آمد پرسامی که ویس القرن معکم، ویس قرن همراه شما هست؟ اونا میگم نه. یک وقت گفت که بله. پیشش آمد چی کرد؟ گفت که تو ویس قرن؟ گفت بله. گفت که به ما دعا بکن. ها، ما به تو دعا کنم؟ تو خود کلان وزیری پیغمبر هستی، در مقامی بلند ششته ای و خداوند این مقام برای تو داده است، تو به ما دعا کن. گفت نه، پیغمبر ما صلی الله علیه وسلم گفته که ویس قرنه که دیدین شما از او دعا بطلبید. او گفت من هیچ هستم در مقابل شما. ما یک دفعه آمده نتوانستم پیش پیغمبر، مادرم اینطور بود، مادرم گفت همین گفت پیغمبرم گفت که پیش ما میامن مادرش چی هست. ای راپور به پیغمبر کی رسانده که حقایق درونی دل یک انسان به دیگه کسی دیگه گفته میتونه اگه این پیغمبر نباشه؟ وحیه. جبرائیل علیه السلام میای برش میگه اینمی کتاب همگیش وحی است که از طرف الله به پیغمبر صلی الله علیه و نازل شده. این گپ هم وحی برش گفته که این خوب آدم است، بسیار آدمی خوب است، بسیار مسلمان است، اما مادرش خدمتش میکنه، کسی دیگر نداره. این رو گفت. خب هر صورت از اموی جوایس چند سخن زده. یکیشی که اگر کسی که نهی از منکر کنه دشمن پیدا میکنه. گفته خودش نشان داده، گفته مثل مرا واری که مرا میخواستن که بزنن و حتی قیوستخان مرا زدن، اما هنوز من قایم بودم در راه در راه دعوت خود. دعوت بسیار مهم چیز است و برادرها، ما ایره برای شما میگم که از روش شما در این دفعه شما کردین، هر کسی را که تلفن میکنم میگه که ما با کابل چی میده، کابل هم بکنین روان، مگر این چی خود از بین نبرین. یک چیز دیگه برای شما میاد و یک کلان یک درس بسیار خوب است. این دعوت بند نکنین، به این دعوت کمک کنین و او کسی که این کار اجازه میته و چی میکنه مفت خو نمیشه و ضرورت داره. شما میفهمید کسی که در اینجا زندگی میکنه یا دکان داره یا مثلا چی داره، همه از اینا یک نوع چی داره، مصروفیت داره دیگه که پیسه برای ضرورت هست، مگر اونام کم کنه و شما هم دست نوردارین از این، زیرا که این سبب بسیار یک چی کلان میشه و در حقیقت دعوت و دعوتگر یک آدم نیست که به شما گپ میزنه. دعوتگر هم امی داعی است که به شما تعلیم یافته و چی کرده و آمده که به شما دین تعلیم بده، و هم دعوتگر همون کسی است که را سپورت میکنه و هم دعوتگر است. این سپورتگرها یک ایده مردمی بوده که به کلی دروازه خود بسته کردن، جوابت نمیده، تلفن کنی جوابت نمیده، در حالی که سابق همگی از اینا ملتزم بودن به این که ما ایره چی میکنیم، اما حالی نمیکنن. این خود کار خوب نیست. از این چی خود بگردین به نسبت ازی که شما مورد مؤاخذه نشوین. یک چیزی کم کنین، یک چیزی چی کنین، اما بیخی از ریشه نکنین ایره، به نسبت ازی که
رسول الله صلی الله علیه وسلم هر دو انگشت خود بالا کرده، گفته کسی که دعوت میکنه و کسی که او را سپورت میکنه، که نامی تجار و چی را گفته، مردم هایی که پیسه دارن و میتونن هم یک کار بکنن، اونا بکنن هم یک کار، و هر دوی از اینا پیش خداوند استاد میشه. یک آدم تنها نه، بعضی مردم هیچ قدرت نداره که با خداوند ببینه. خدا نگاه کنه از دو آدم، جان خدا از این کار نگاه کنه که بعد خداوند میره، هیچ کس نمیتونه که چی خداوند ببینه. نامش هم هست مسلمان، مسلم، اما از راسن به دوزخ میره. یک طایفه دیگه که با خداوند میبینه و بین از اینا ترجمان نیست، لا ترجمان بین، ای ترجمان در بینشان نیست. الله سبحانه و تعالی با برکت دعوت، با برکت اینمی یک اندازه یک خرما که در راه خدا فی سبیل الله، فی سبیل الله، ببینید انما صدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیهم و فی سبیل الله. در فی سبیل الله لام نآورده، در لام خویست که شما یعنی پیسه خدا میتین به یک فقیر او را به دست تسلیم میکنین، مالک میکنین او را به این پیسه، یعنی میرسانید برش. شما شد یعنی مثلا للفقراء، اما در اینجا میگه و فی سبیل الله، در اینجا نمیگه که شما به کی میتین، به هر کسی که میتین او پیش خداوند است. و فی سبیل الله گفته، یعنی او یکی از سبیل الله بسیار مهم تعبیرش دعوت است که در راه خدا شما دعوت کنین. گفته یک کلمه ای که در سنت رسول الله، در توحید خداوند میگین و در سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم، که رسول الله صلی الله علیه وسلم سنتش نمیطور بود، شما مطابق یعنی سنت رسول الله چی بکنین. از این سبب رسول الله صلی الله علیه وسلم میگه هم ما انا علیه و اصحابی. میگه در یهود چی میشود، 31 فرقه است که یعنی مردم پیدا میشه، به 31 فرقه تبدیل میشود. در نصارا به 32 فرقه، در مسلمان ها که میاد در اسلام به 33 فرقه. باز رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید کلهم فی النار، همگیش در آتش دوزخ میرود الا الناجیه، مگر کسی که نجات پیدا میکنه. صحابه اکرام پرسان میکنه که او کسی که نجات پیدا او کیست؟ هم ما انا علیه و اصحابی، او طایفه است که ما انا علیه، در رایی که مده او هستم و او رایی که اصحابم است، یعنی روش اصحاب بعد از پیغمبر. چقدر مهم است. بعضی مردم از صحابه را دشنام میتن، هی و نامش هم اسلام، نامش اسلام میمانه. بسیار جای تاسف است. هم ما انا علیه و اصحابی. رسول الله صلی الله علیه وسلم در آخرین حج ودا که ودا کرد، در همونجا گفت که ما برای شما دو چیز، اینی ترکت فیکم ما ان تمسکتم بهما، اگر شما به همین دو چیزی که من ماندم شما به او تمسک کردین، شما نجات پیدا میکنین. کتاب الله و سنتی، کتاب خدا و سنت من. و در حدیث شریف علمی معنا رو میده که گفته کسی که سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم دعوت بده به مردم، او دعوتی از او، هر کلمه ای که از دهن از او میبره بهتر است از سهامی که جنگ، در حالت جنگ جهاد به ضد امو ملحد و چی به دانش میخوره. از او گولی کده که او رو میزنی، از او کده ثوابش بیشتر است که این به دان خودم این گپ هم میکشه و مردم میرسانه. سنت رسول الله اینقدر مهم است، باید که برای مردم رسانده شود. پیغمبر ما اینی تو سنت داشت،
کسی را دشنام نمیداد، کسی را چی نمیکرد. یک کس آمد پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم میخواست که بگوید درباره یک صحابی، گفت چپ. و پیغمبر صلی الله علیه و سلم وحی می آمد، گفت چپ، دند آواز نکن. ما فهمیدیم که تو چی میگی، برو برادر. به این کارا دست نزد، رفت، هیچ نگفت. کسی پرسان کرد چرا اینقدر پیغمبر خدا چی گفت که میخواست یک صحابی را تجریح کنه که تو رسید؟ نه، من که دوست دارم خدا را و خداوند دوست داره، راضی است از اینا، ما هم از اینا راضی استم. این گپا پروپاگاندا بسیار میشود پشت ایت مردم، تبلیغات بسیار میشود، شما او را قبول نکنید. قول خدا را قبول کنید، قول پیغمبرش را قبول کنید. فکر شما شد یا نه؟ یعنی کسی که سنت رسول الله را دعوت میده در مردم که این پیغمبر ما محمد صلی الله علیه وسلم اینی تو گپ زده، اینی طور کرده، این احادیث خو کم نیست. احادیث، هیچ پیغمبر حدیث نداره و احادیث پیغمبر قضیات است که تفسیر نمی کتاب است و اینقدر زیاد است که آدم حیران میمونه که یک انسانی که نه نوشته میتونه نه خط، و خداوند هم میگه اگر تو خط کده میتونستی چی می مردم دلالت میکرد که نمی چیزا رو کرده، امی کتاب نوشته کرده و چی کرده، که تو نه خط نوشته کرده میتونی نه خوانده میتونی و سری از اون تو این قدر چی بکنی، این دلالت به این میکنه که تو پیغمبر ما هستی. یعنی دلالت به این میکنه که صادق هستی در پیغمبری و من صادق هستم در گفتارم که برای شما میرسانم. خب این گفته که اگر جاهای فرزن یعنی زنا کردن در یک جای معلوم شده باشه، پس آن این دولت از بین بروه. مسلمان ها بیاید مثلا سری از اینا بسیار مشکلات میآید، از هر طرف تنها میآید، از هر طرف چیا میآید که تو شما نتانستید، شما نمیتونید، شما در مقابلتان مظاهره میآید، این چیزا میآید. اگر شما زود امو چی را از بین نبرده، امو جایی که در اونجا اشاعه فحشا میشود، در مقابل اشاعه فحشا باید همه مسلمان ها استاد شود، نماند که یک ملک مبدل و این تو یک حالت شود که مثل چیواری که میگه شما ازدواج نکنین و چی نکنین، یعنی ای تو چیزا وارد نکنی. یا بنای اقم الامر و انه عن المنکر واصبر علی ما اصابک. ویسی قرآن چی گفت؟ ویسی قرآن گفت کسی که نهی از منکر کنه، مردم در اون شیطان اونا رو بسیار چی میکنه، در اونجا سر غرور میاره که این کار باید بکنه. میگه که اونا با ایره که دیگه قومی مسلمانی که بیای و سر از اینا غالب شد، برای از اونا بسیار پرابلم ها پیدا میشه، بسیار چی میکنه. هرچی از زودتر او رو شما از بین ببرین. واصبر علی ما اصاب این ذلک من عزم الامور. این از واجب است سرش هر فرد از افراد مسلمان. من عزم الامور، یه از چی بسیار یک امر بسیار بزرگ الله سبحانه و تعالی است که فرموده است که important commandment. بسیار کلان این گپ است که شما ایره میگه شما جاری بسازه. من عزم الامور، واجب است سرتان، یعنی یک امر بسیار کلان است. و انها عن المنکر و ما وانه عن المنکر واصبر على ما ذلك من عزم الامور. ذلك من عزم الامور. بعد از آن فرموده است که همین معنی از منکر، زیرا اگر نهی از منکر به صورت جدی صورت نگیرد و در جامعه
زنا به طور مثال پیدا شود و جاهای زنا هم میسر گردد و دولت هم نامش اسلامی باشد، در آن صورت از آن دست آورده ها پسان بسیار مشکل از جلوگیری صورت گیرد. این دستاورده هاست، اونا دستاورد داشتن. یک دستاوردش است این حال این به حکومت اسلامی چی که میه سر از او بسیار مشکلات میه. و به همین ترتیب وظیفه انبیاء علیه السلام بود که جوامع را از پلیدی های شرک و گناه و زنا و غیره و غیره نهی میکرد. بعد از انبیاء ورثه شان است. ورثهش گفته کی است؟ ورثهش علما. این میگه استاد باشیم. باز پسان برتان میگم که یک چیزی که من هر روز برای شما میگم او چی است؟ امی کتاب اربعین نووی است، 40 حدیث نووی. و رسول الله صلی الله علیه وسلم وعده کرده است که اگر کسی 40 حدیث نووی را، 40 نووی یا غیر نووی، خود نووی بسیار یک عالم بسیار متبرک است، بسیار همگی علما او را دوست داره و بسیار کار کرده. و استاد ما میگفت که در یک روز، یک صبح که نوشته میکرد، ما در چند ماه او را درس میتیم. یک سمستر چه وقت است؟ یک سمستر ما او را درس میتیم. کار یک صبحکی از او را. اینقدر عالمی چی بوده. یعنی خداوند او رو پیدا کرده بود یک علامه، یک چیزی که بسیار مهم انسان باشه و بوده که بیچاره در جوانی وفات شده. خب عن اینی درباره چی هست؟ هر حدیث هر روز گفتیم. امروز از اول ای شروع نکردیم، خب جای درس ما هست. بعضی که خلاص میشه یه حدیث کوتاست انشالله که باز پس به او مطلب میگردیم. در اول از یاد ما رفته بود. خب عن انکار البدع، یک چیز بدعت میگه. یک چیز، یکی سنت است، یکی بدعت. یک کاری که سنت باشه او رواست. اول فرض است، واجب است، سنت است و اینا همگیش یکی بعد از دیگر میایه و درست است. در نماز هم سنت است، همی است، اما بدعت نیست. اگر کسی بدعت آورد در عبادت یا در غیر ای چی است؟ ای حرام است، نارواست. او در دوزخ میرود اگر بدعت بیاره. به نام یک رقم نماز بخوانه که مطابق چی نباشه. در بین نماز یک دفعه قرتک بزنه که چی که من صوفیستم. بابا نه، بیشی گم شو. همین چیزی که خدا و رسول گفته همون تو عمل بکن. به این رقم کارا تو به جایی نمیرسی. لیکن سرسختترین مردم در مقابل با نمونه استاد میشه که نه، ما به خدا میرسیم. از کدام را میرسی؟ همه دروغ، همه کار شیطان. خب عن ام المؤمنین ام عبدالله عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. یعنی او مردود است. خب ای اول عن ام المؤمنین روایت شده است از مادر مؤمنان. زنهای پیغمبر مادر مؤمنان است. اگر کسی به زن پیغمبر چی میکنه؟ به مادر تمام مؤمنان جهان اسلام اینا دشنام میتن. اینا کفار هستن، اینا مسلمان نیستن. با قرآن کریم ثابت است پاکی و هر چیزی. ای زنی که عالمترین زن هاست و عالمترین مرد هاست در وقتش. عن ام المؤمنین از مادر مؤمنان ام عبدالله، مادر عبدالله. یک روایتی است که ام عبدالله یک اولاد خود را سقط کرده و او بنده خدا بود دیگه. پیش از اینکه نام بگیره دیگه نام همگی ام عبدالله است و مادر عبدالله است. یک روایتی است. یک روایتی است که هیچ نکرده
همینطور طفل از پیشش آمده، اما او مادر تمام بنده های خداست، زیرا که خانم رسول الله صلی الله علیه وسلم است. یگانه زنی که به حیث باکره و درست و صحیح گرفته اینمی هست. دیگه زنها خب مثلا بر روی امر الله سبحانه و تعالی شده که بگیر، به نسبت از که اونمو قوم باز خیش میشد قطعی. در او وقت قانون همی بود که کسی که کس خیشی میداشت باز به مقابل از او چی نمیکردن. از یهود هم هست و از دیگه هم هست. از هر معنایش ایست که این امر خداوند است که از یک طرف کاری که پیغمبر به او چی شد وظیفه دار شد، یک کار آسان نبود که وحدانیت خدا را به تمام جهان تطبیق کنه و احکام اسلام به تمام جهان برسانه. ای از مردا کده زنا در جهان بسیار است. از این سبب اینا را الله سبحانه و تعالی اجازه داد که ای شما چی شد بگیرید، به نسبت از این که اینا خودش یک مدرسه باشه برای دخترها، برای زنها، برای زنا دروازهشان واز باشه که بیاین و برای زنا مسائل دین رو بیان بکنه. یعنی یک مدرسه بود در حقیقت زنای رسول الله صلی الله علیه وسلم. خب از همین سبب بسیار وقت مردمی که از یمن و از هر طرف میامد بعد از وفات رسول الله صلی الله علیه وسلم پیش عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه که او عالم بود و رسول الله صلی الله علیه وسلم برش دعا کرده بود و راستی هم همونطور عالم بسیار چی بود مردمی هم. او میگفت که برین پیش مادر عایشه از مکه او چی است، او عالم تر است، زیرا که مستقیما از رسول الله صلی الله علیه وسلم هر سخن گرفته و خداوند برش حافظه داده که او را چی کرده، این قدر احادیث زیاد روایت کرده و این قدر چی کرده که هیچ کس اونطور چی نداره، فهم و تو درایت قوی دید نداره مثل که مادر عایشه داره. فکر ما شد یعنی سوال ام عبدالله عایشه رضی الله قالت او فرمود قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود من احدث فی امرنا هذا، کسی که ایجاد کنه یا اختراع کنه از پیش خودش یا از هوای نفسش یا از حزبش یا از مذهبش یا از یک چیز دیگه شگب باشه او رو بگه سر مردم که شما هم میتو بکنید، در حالی که او از دین نباشه، یعنی قرآن نگفته باشه، حدیث نگفته باشه، ایچی نگفته باشه، ایره شما چی بکنید. فکر شما شد یعنی ایره شما چی نکنید. من احدث این تو یک گفه پیدا بکنه، احدث فی امرنا، من احدث فی امرنا، امرنا چی است؟ یعنی در دین ما و شریعت ما که الله سبحانه و تعالی از او راضی است از ما در همون کاری که درای شریعت برابر باشه و درای دین برابر باشه از او خداوند راضی است. او رو ببانه و یک راهی دیگه برای اینی رقم نماز بخوانه، این رقم چیغ بزنه، اینی رقم چی بکنه. رسول الله صلی الله علیه وسلم یک وقت آمد از بیرون دید که دو پارت است. یک پارت در او چی است؟ تعلیم دین است، گپ میزنه، یک عالم است گپ میزنه راجع به دین، کتاب است یا چیزی است برای زنا میخوانه و چی میخوانه. یکی دیگه یعنی تو صوفی هاست و چیز از پیش از اینا گذشت رفتم و این مردمی که احکام دین را تعلیم میکنه و چی میکنه در اینجا شیشت همراه از اونا نشست. این در حدیث شریف میگه که معنای عزیز که به همراه کسانی که سوس یعنی من گاهی یک گپ میزنه و گاهی دیگه گپ میزنه به یک راه درست روان نیستن، از پیش از او خود دور کنه. پیغمبر هم از اونا خود دور کرد، آمد در جمله کسانی که قرآن در دستش از او گپ میزنه، کتاب در دستش از روی از او گپ میزنه، این سالم است بالکل،
این به خدا میرسه. پیغمبرم از او راضی است که نمی تو باشین، خودش دمو کشید. این معنای عزیز که شما دین بفهمین، با گپ و سخن کس بازی نخورید. و من احدث، خب این چی گفته که من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه، فی امرنا در دین ما شرع ما لیس منه ما ینافیه و یناقضه، که منافی و مناقض دین باشد. او ما لا يدخل تحت اصل من اصوله ولا يشهد له شيء من قواعده و ادلته العامه. هیچ ارتباطی او با دین نداره. یک آدم از در بین نماز یک دفعه شرک میزنه، خزک میزنه، این دین نیست. این چیغ زدن ها، کیغ میزنه یک آدم ای در بین نماز، این رقم چیزها نیست دادین. اینا خیال میکنه که ما با خدا از راه دیگه وصل شدیم. این نیست. این وصل شدن شما به این راه نیست. فکر شما شد یعنی فهو رد یعنی مردود، مردود على فاعله او قائله لبطلانه وعدم الاعتداء به. رد من عمل عملا، در روایت مسلم هم حدیث آمده، این روایت بخاری بود. در روایت مسلمی تو آمده من عمل عملا لیس علیه امرنا فهو رد، یعنی مردود. اسم فاعل خلق به معنای مخلوق میاد، یعنی رد به معنای مردود میاد عربی، یعنی او مردود است على فاعله و قائله لبطلانه و عدم الاعتداد به. رواه البخاري بالصلح وإذا اصطلحوا على صلح جاوز فالصلح مردود. رد كل بدعة تصادم الدين وتخالف قواعد العامة. این گفته از چیزی بسیار کلان دین است که به دین صدمه میرسانه بدعت و شما او را از بین میبرید. این بسیار کلان گپ است. یعنی ضابطه عبادت بدعت از بین بردن در عبادات، این بسیار کلان اجر است، بسیار کلان چیزی را که کسی که همینطور چی میکنه، یعنی همینطور چیزها را ذکر میکنه و یگان ذکرهای چی را میکنه در بین نماز یک چیزها میکنه، او غیر مشروع باشه، او را شما منع کنید. یعنی یک چیزی که در خصوصی ازی یا عمومی ازی یک نصی از قرآن یا سنت وجود نداشته باشه. امام نووی میگه یک نصی از قرآن و سنت نباشه او بدعت است و بدعت سیئه است و مردود است. از این اجتناب بکنین. التحذیر من مخالفت ما علیه السنت والجماعه. وارنینگ میته شما رو، وارنینگ از مخالفت او رقم عبادتی که به مطابق اهل سنت و جماعت نباشه. مطابق اهل سنت و جماعت نباشه. من قول او فعل او اعتقاده. خلاصی یک حدیثی بسیار خورد و خلاص شد، باقی مانده پس به ما گپی سابق خود میگردیم و در همین گپی اخیر یک قصه براتون کنم. و قصه چی است؟ و قصه ای است که ما یک وقت در چی رفته بودیم، در مکه مکرمه رفته بودیم. همینجا نمازی عصر خواندیم. نماز عصر که خواندیم و واقعا که یک نمازی بود که در عمر خود نخوانده بودم. و جذب و شوق و چی که پیش روی ما کعبه شریفه و مردم هم بسیار زیاد و این نماز هم بسیار به ترتیب خوب خوانده شد که سلام گشت دادیم، از خدا شکر کردیم ما را به اینجا رساندی. دیدم که در پالیم یک آدم است، او فت بالا شد، 4 رکعت بود از سر خواند. من ایران ماندم که چی میکنن.
بعد از دیگر خود نماز نفل هم نیست، چی هم نیست. اینجا یک کسی دیگه هم قطع ما بود و او برای ما گفت 2 نفر دیگه بود، ما با دیدن فلان آدم مکلف هستیم که بریم. ما گفتم من نمیرم. چرا؟ مکتوب ما شیستیم که آدم همین 4 رکعاتش بخواه از این پرسان کنم که این چرا خیست، کی هست، این چه رقم آدم هست، این از کدام رقم مسلمان است، این رو بفهمم. اونا نیوزه گفتم دلتان میرین برین، من نمیرم حتی که میره پرسان نه. اونا هم شیشتن. از این که خلاص پرسان کردم گفتم که انت، به عربی گفتم نفهمید، به چی گفتم به فارسی گفتم، گفت که مال کجاست؟ گفتم مال خود نیستم، این سال هستم از افغانستان است. او ما افغانا رو بسیار دوست دارم، در ایران که میایی تو میکنه. ما گفتم خب و ما او ارتباط نداره که دوست داری یا نداری. ما از تو سوال میکنم که همین تو باز چرا خیستی 4 رکعت خوانی؟ گفت ما برات میگم که آخوندهای ما برای ما میگه که شما که پشتی اهل سنت نماز خواندین، باز بخیزین این نماز از سر بگردانین، از سر بگردانین، زیرا که اونا کافر هستن. من گفتم تو همی عقیده را داری؟ گفت آخونده ها میگه دیگه چطور کنیم ما میره گشتاندیم. من گفتم نه، اما پیسه ای که دادی از جو تا اینجا آمدی به حج و چی کردی؟ من گفتم همیشه از دست دادی، در بدر شدی، پیسه تو هم رفت، در دوزخ هم میری. زیرا که نه در قرآن آمده که شما پشتی اهل سنت نماز خواندین، نماز تا بگه نه در سنت نه در قرآن، هیچ کدامش نیست. علمی رایی است که از پیغمبر به ما مانده. این آخوند شما چه رقم آخوند است؟ این آخوند نیست، این بسیار شما را میگردان از دینتان. در این 2 حالت که شما در یک ملکی باشین که دینتان را نمیتانین متمکن بسازین به صورت درست، از اونجا شما هجرت کنین، از اونجا شما هجرت کنین به دیگه دولت. از این سبب من اینمی را برای شما گفتم. ای که گفتم نه نماز قبول شد، نه می حجت، پیسیت هم ضایع شد، پیش خودم تو چی شدی؟ از چشمش آب آمد. راست می گفتم نه، من عالم هستم، من دروغگوی نیستم. من برای تو واضح میگم که از حکم اینمی تو سرزمین که کسی دین خود را به غلط میگیره یا بتا از اونجا باید هجرت کنه و یک دوری که اگر کسی از یک شبر گفته حدیث یک بلست از او وطن به دو وطن دیگه میره که در اویجا دین خوبتر است، این گفته در راه جنت داخل شده، در راه جنت روان است آدم. و اگر همونجا بشینه، یکی دار اسلام است، یکی دار فسق است، یکی دار کفر است، یکی این از شما خود دار کفر است. این رقم این آدم گفت ما چطور کنیم؟ ما یک آدم هستم، یک من نیستم، یک میگفت هر کس جزای خدا میبینه، تو باید به مردم هم گپ برسانی که شما در غضب خدا میشن که اگر این رقم عقیده را داشته باشید. این عقیده بسیار غلط است، مسلمان ها را به تفرق و به چی میاندازه، قتل و قتال پیدا میکنه، در حالی که همه ما و شما به خدا عقیده داریم. فکر شما اول عقیده ما توحید خداوند است، اگر نه ما چی هستیم؟ کی ما را پیدا کرد؟ صد به خود آدم پیدا میشه. همین تمامی کائنات. خو یه آدم بیچاره از چی شد؟ گفت خو من درست است یک کاری میکنم. گفتم نه، این فرض است سرت، باید به مردم این گپ تو برسانی که این رقم چی هستم. خب این حالی چی دیگر برتان میخوانم، همین مسئله دار اسلام و دار کفر و این چیزا را. امام چه وقت داره؟ والله وقت کم است، من ماوردی رو گفتن نمیتونم. خب یک گپش میگم دیگه، باز این مختصر میسازم. امام ماوردی رحمه الله میگه در احکام سلطانیه معنی سیاسی، در احکام سیاسی امام ماوردی امام سیاسی است. یعنی این میگه که الامامة موضوعة لخلافة النبوة في حراسة الدین و سیاست الدنیا. خلافت یا امارت اینا که میایه
برای چی؟ برای عظیمه که فی حراست دین حراست کنه، یعنی حراست دین بکنه، متوجه دین باشه که به صورت صحیح تطبیق شود در اسلام. صورت تطبیق نه تنها سر زنا مردا، سر هر چیز. فکر شما شد یعنی از ما به یادم میاد که چی ملا عمر آخوند این یک فرمان صادر کرد که مخدرات بند. اونموجه که بند گفت بند شد خلاص. و یک فرمان حال خود این طالبا خطابال این فرمان ما نشین، اگر شما شنید ما بگویم، ما خود دور هستیم دیگه نمیفهمیم. یک فرمان صادر کرد ملا عمر آخوند خدا ببخشش، گفت که این بند، اما مواد مخدر بند شد. بعد از او که یعنی حکومت های دیگه آمد هر چی که نامش هست چقدر پیسه ها این مصرف میشه گیره بند کنه چی کنه، از 6 میلیون زیاد مردم به این مرض گرفتار شد، تباه و برباد شد مردم ها. حالا که اینا آمده اینا هم باید که امو پیروی امو چی کنن ملا عمر آخوند این امیر اعلان صادر کنن که چی بند است دیگه خلاص. امیر اگه کده خو آفرین شد خیلی بینن. دوم چیز ای است که امام ماوردی صاحب ای را گفته است که این موضوع خدمت نبوه تصرف حراس دین و سیاست دنیا را هم برابر کنه. امام ماوردی میگه سیاست دنیا با یک رقم سازش نرم و چی صورت میگیره که ما دمت فی دارهم ما دمت فی دارهم، یعنی همراهشان یک گزاره بکن که شما ببارید در زندگیتان از هر طرف شما چی است مخالفت است، پس یک چیز مدارات بکن. این ایمانگاه و هم سیاست دین رو پیش ببرین، حراست دین، هم سیاست دنیا را. سیاست دنیا یکی است که امو چی هست دفاع اجتماعی و تنها در چی نیست که چی که ایران انگریزا پیدا کرده. شما از اجتماع دفاع کنین با شرط ای که کسی که در رأس اجتماع مقرر میشه او باید امورات چی بکنه، امورات اقتصادی و امورات چیزها رو او برابر بکنه. اگر برابر کرده نمیتونه او ناکام است. اونا میگه که تنها همین ما گفتم نه، پیغمبر خدا کلکم راعین و کلکم مسئول عن رعیته، هر کدام شما راعی است. فالمرأة راعیة فی بیتها، زن پادشاه در خانه خود، تمام اولادش زیر تربیه از اوست. پدر راعی است، چوپان است در خانه خود، تمام اولاد خود به مطابق اسلام میگن. همین تو کلکم راعین، پادشاه هم راعی است. الامام راعی و هم مسئول عن رعیتی. امام راعی چیست؟ یک چی است کلان، علمای کلان اونا چی میکنن که مراد از این است که پادشاه باید مثل چوپان واری تشبیه کرده پیغمبر خدا، رمه عبارت از امتش است که اینا را در جایی ببره مثل که حیوانات میبره که چی داره سبز، که اینا سیر بخورن و از گرگ و شیر و از یه درنده حیوانات ایران را نگاه کنن. این تو معنا میته. و اگر یک لیدری باشه که او امت خود را به این شرط نتونه چی کرده، او چی ناکام است به نسبت از این که این چی هسته
یک عالمی که عالم حرمین بود، استاد حرمین یا عالم حرمین یا چی در وجود دست میداد، ای اصلا از چی افغانستان بودی این شخص. ای همین تفسیر کرده در همون وقت. امام غزالی هم بوده و دیگه او بسیار یعنی خوب تفسیر کرده میره. گفته هر امام حراس دین و سیاست دنیا که چی میگه امام ماوردی او معنایش اینمیست. همین حدیث پیغمبر صلی الله علیه وسلم است که الامام راع و هو مسئول رعیته. امام مثل چوپان والی است، مسئول از رعیتش. اگر اینا که کس میموره از گشنگی راهی گشنگی رفع کردن به دوش امام هستن. اما کار ما براتان نگفتم که اگر شما یک پیش از شما یک حکومتی باشه که نامش اسلام باشه و او به این چیزای مردم متوجه نباشه و کارهای دیگه متوجه باشه که فحشا و این چیزا زیاد شود و این چیزا رو در فکرش باشه، اینمی تو حالت می اثری مردم که اگر این تو چیزا صورت بگیره یک دفعه، باز پس او را تو دفع میکنی، بسیار مشکلات مواجه میشوی. این مشکلات چی بکن؟ مقاومت بکن، یعنی اعلان نکن میدانه، یعنی مقاومت بکن. و اما اینالی امی حالت را پس پیور کردن و ای را به حالتی ور که مثل که گوسفندا دیگر جای خوب پیدا میکنه، میخوره از گرگ و چی خلاص میشه. اینا را تو این رعایت تو اینی چی دفاع اجتماعی است. از اجتماع یعنی شما دفاع کنید به اینی رقم که اجتماع ملامت نیست، اما کسی که مقرر میشوه اونا چی کردن، این حالت آوردن. اما این حالت حال آمده که آمده از بین بردن از این به دوش شماست و شما ایره چی میکنه. حراست الدین و سیاست الدنیا والامام هو من تصدر عنه جمیع الولایات فی الدوله. تنها در یک جای خودش نه، در تمام ولایاتی که زیر نظرش هست. و این چی شده؟ امام ماوردی میگه که به همه از این تو مسئولیت داری. اگر در هر جای افغانستان یک آدم از گشنگی میبره، مسئولش تو هستی. قراری گپی و چی؟ پس بنابراین کوشش بکن به هر رقمی که میشه از بلاد اسلامی که به کلی از اسلام خبر ندارن بیچاره، باید در این کمک کنن و تمام مشکلات حل کنن. اگر دیگرها در اینجا دادن این چیز دیگه چیز طلب میکنن، طلب از او هم بسیار مشکل است که پس از دین اسلام کس چی نشه یک اندازه. و اگر نیست بکنه که از این مشکله یعنی خود بکشه. خب باز گفتن سواری کم دار الفاسقین و شما دار فاسقین. خب ایره میمانیم این گپای از اینا را میایم به ای که وقت ما کم مانده. راستی بالکل وقت ما کم مانده. در اینجا این سخن است، سخنها بسیار زیاد است که میمان است به شما. یکی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه. امام ابو حنیفه را میشناسین که بسیار کلان عالم، یک وقت در تمام جهان امی مذهب حنفی بود. یک وقتی بود که تمام جهان اسلامی یک مذهب از چیش میکرد رسمیات. خب امام ابو حنیفه را با سه صورت امام ابو حنیفه رحمت الله گفته که اختلاف است که چطور دار اسلام به دار کفر تبدیل می شود. دار اسلام به دار کفر چی رقم تبدیل می شود؟ و پیش از این ابن قدامه گفته و تجب الهجرت من دار الکفر الى دار، کسی که در دار کفر است واجب است که هجرت کنه به دار اسلام. لمن یقدر علیها، برای کسی که به این کار قدرت داره پس برای. ولا یتمکن من اظهار دینه، و در یک جایی است که دین خود نمیتونه که ظاهر بسازه. پس یعنی نمیتونه که نماز خدا بخوان، نمیتونه که درست اسلام خدا پیش ببره. از این سبب از چی کنه
این در مغنی ابن قدامه صفحه اینی است. این اظهار دین خود کده بتانه این دار کفر است، از چه باید بروه. اما اگر این ما که اینجا هستیم مثلا عبادت هم میکنیم، حتی دعوت میکنیم در راه دین ما، هیچ پروا نداره. شما این گپ بفهمین، این پروا نداره. کسی که در یک جایی هست چرا در اوج تابعیت هم گرفته و تابعیت بسیار خطرناک است، این تابعیت گرفته. اگر کسی دین ایچی نکنه تابع از اونا هست، اما از دین میبره، لکن نه او تابعیتش معنای یک قانونی چی است که در امو شما چی بکنین، اما معنای از این نیست که شما دینتان را تغییر بدین. شما میتونین دین خودت پیش ببرین در هر یکی از دولت ها، اما شما دینتان را اگر اظهار کردن نمیتونستین، در اون صورت باز براین به دین دیگه، به وطن دیگه برید، دار اسلام برید. دار کعبه، مثلا کعبه که دار اسلام بود، در اوجا یک مردم نبر آمده بود. وقتی که غزوه چی شد، جنگ بدر شد، بعضی از اونها به تحریک دیگه کافرها اینا آمدن گفتن والله این مسلمان ها غالب شود، به نسبت از این که اینا بسیار کم است، اینا 300 نفر نیستن و اونا 1000 چقدر نفر است و اسبا دارن، تمام سیا دارن، هیچ تو سر از اونا غالب میشه. اینا هم رفت قطع از اونا شد. بنابراین سبب اینجا اینی آیه کریمه است که حالی وقتی ما کم ماند تو کنیم. اینجا میگه که این الذین توفتهم الملائکه ظالمی انفسهم قالوا فیما کنتم قالوا کنا مستضعفین فی الارض. این کسانی که ملائکه اینا را نفسشان قبض کرد، یعنی گرفت. توفتهم ملائکه، کدام ملائکه چی است؟ اسرائیل. این الذین توفتهم الملائکه ظالمی انفسهم، خودشان ظالم شدن به جان خود. قالوا فیما کنتم، در چی بودین شما که در وقتی مردن اینا رو ملائکه پرسان میکنه که شما در دوزخ میرین؟ چرا؟ شما مسلمان شده بودین، در کعبه بودین، بهترین جای. قالوا کنا مستضعفین فی الارض، ما ضعیف بودیم در روی زمین، نمیتونستیم که برایم از چی. قالوا الم تکن ارض الله واسعه، آیا سرزمین الله واسع نبود که شما میبرامدین و میرفتین یک جای دیگه؟ فتهاجروا فیها فاولئک مأواهم جهنم و ساءت مصیرا. این مأوا از اینا جهنم شد، همگیشان در جهنم رفت. با ویزی که به رسول الله صلی الله علیه و تسلیم شده بودن، ولی به مدینه منوره هجرت نتانستن و نکردن. و باز در عین حال تفسیر میگه که اینا به همراه امی ابوجهل دیگه یک نظر شدن که بابا این بسیار کم مردم است، اینا چطور سری از اینا غالب میشن؟ اما علمی عقیدهش خالص به چی نبود، به الله، که الله قدرت میته ولو کم باشه. یک معجزه بود، مردمی کمی، ولی خداوند از آسمان کیا را نازل کرد؟ ملائکه را. و ملائکه را خود رسول الله صلی الله علیه و سلم اولین بار دید. جبرئیل علیه السلام احزم امی چیش هم میگفت اسبش تیز برو، دستش هم بالا که طرفی ابوبکر صدیق، یارا ابوبکر رو دیدم این ملائکه آمده. شیطان گریخت، شیطان گفت که یک چیز دیگر رو میبینم، این که چه که سه تا تو قوا بیایی اونا رو از بین میبرن. یک آدم دور میاد با درد فرد در راه او سرش میپره. آدمی از این بسیار کم بود. ابو جهل هم کشته شد و دیگهش هم کشته شد، دیگه که هیچ همش کشته شد و چی شد و اینا کامیاب شده. فکر شما شد یا نه؟ خب فکر داری قدرت به دست خداوند است. اما اینا مسلمان شده بودن مخفیانه پیش رسول الله صلی الله علیه وسلم، اما زیر تاثیر از اونا رفتیم و هیچ عقلشان برابر نبود که اینا غالب شود.
بنان اینه میگه فی جهنم، ملائکه برش میگه که شما خود جهنم میرین. خب گپ ما یک ذره چی است نه. خب وقت ما کم است، این گپ خلاص نمیشه، چطور کنم؟ خب به هر صورت یعنی این یک حالت است. یک حالت است که یک دار اسلام است، یک دار کفر است. کسی که در دار اسلام زندگی میکنه او بسیار نیکبخت است، او بسیار خوب است که مؤمنان در اوجه در امن باشند و اینشان آبرویشان هجرت به سوی آن رواست که در اوجه با رسول الله صلی الله علیه وسلم خودش مهربانی کرد برای صحابه کرام بکشت امی کیا قریش، اینا همه یک مشرک بودن، میکشتن و رسول الله صلی الله علیه وسلم برین در جایی که او ملک کفر است اما مالکی از او خوب آدم است. تو نگفت که مسلمان است یا نیست، گفت خوب آدم است. کسی که در زیر چی از او باشه او چی میشه، در امن میمانه. شما برید اونجا. اینا رو اجازه داد، صحابه رفتن به حبشه. نجاشی در اوی چی بود؟ نجاشی مخفیانه مسلمان شده بود. وقتی که دید صحابه کرام حضرت جعفر که گپاش پیشیم هست، کدام وقت میخواین برتون میخوانم که چقدر خوب گپا زده. او آدم چی شده؟ مسلمان شده، لکن مخفیانه. اگه ظاهر میشد همه مردم سرش میخیست. گپ ایست که سیاست هم ایست که امام ماوردی میگه که سیاست به طوری است که هر کس کار خود چی میکنه، ای تو حالات که گیر میاد سیاست کنه. ولی حبشه دار اسلام نبود و رسول الله صلی الله علیه و نماز جنازه را پشت از او در اینجا خواند، چرا او دار اسلام نبود. و رسول الله صلی الله علیه و کی خبر کرد؟ قفازده وقت تلفن و ایتو چیزا خو نبود. کی خبر کرد؟ جبرئیل علیه السلام که گفت او آدم مسلمان است، نماز جنازه تو بخوان. اولین بار جنازه غایبانه در اونجا خوانده شد و صفا گرفته شد که صفا باید تاق باشه و چی باشه. تمام چیزها را که فقها میگیره از احادیث رسول الله صلی الله علیه و از قرآن، از حدیث میگیره. اونجا همه یزی رو گرفتن. خب بار زود به پایین که در اینجا چی شد؟ از حبشه پایین دار اسلام مدینه منوره بود و دار کفر کعبه بود. یعنی با وجودی که در کعبه بود اما عربستان شاهی دار کفر بود در وقت. اونا از دار کفر به دار اسلام نامدن، از این سبب اینا همه گیدی جهنم رفتن. خب از سلف تا خلف ایره باید مردم بفهمه که چطور دار اسلام به دار کفر تبدیل می شود. دار اسلام به دار کفر چه رقم تبدیل میشه؟ کلان یک سوال بسیار خوب است. امام ابو حنیفه رحمت الله گفته است به سه صورت دار اسلام به دار کفر تبدیل می شود. اول و سه صورت و سه شرط دار کفر می شود. اول ظهور احکام کفر دارم، احکام کفر در دار اسلام ظاهر شود. مثلا یک بچه یک دختر ای در دار کفر است، هیچ کس او چیز گفته نمیتونه. اوجا چی است؟ دموکراسی سو نمیدونم چی است، اما در اسلام اینطور نیست. در پیش روی مردم زن مچی کردن که یا مثلا بازی دادن که بازی بکنه، رقص بکنه، تو برای سیل بکن، این چیزا همه حرام است. اصلا همین رقص حرام است. در چی در همه کتاب ها نوشته است، نوشته کردیم. به سه صورت باشه ظهور احکام کفر دارم، این دار اسلام به دار کفر تبدیل میشه. درست است که نامش اسلام هست، رئیس جمهورش میگه من مسلمان هستم، دیگه میگه مسلمان، کار میگه این خود گپای عادی است، مسلمان هستم. لکن در بینش جاریست میگه او چی رو بند کنین، مثلا این کتاب بند کنین که درباره اسلام است و بسیار از خلافت اسلامی گپ زده و این شما بند کنین. از این چیزها شروع شد در افغانستان.
این چیزا شروع شد در افغانستان. خب امام بسی صورت و شرط داره که ظهور احکام کفر در آن. ظهور احکام کفر در آن. دوم پیوست با دار کفر باشد. امام ابو حنیفه پیوست با دار کفر دو معنا داره. یک پیوست با دار کفر است که کسی که دیگه کار میکنه همه چی خود از دیگه جای میگیره. این پیوست با دار کفر است. شما شده نه کار دیگه میکنه لکن ارتباطش به یک کسی به یک دار دیگه است که او کفر است. یا چیش سرحدش نزدیک به اون طرف چین است، این طرف افغانستان اون طرف دیگه است. اینا همگی یعنی این به دار کفری. هیچ ذمی یا مسلمانی در امان نباشد. یعنی اگر مسلمان است اگر ذمی است، این دو بیچاره در وطن ما چقدر به عذاب شدن. خب شما شاهد هستید نه که اینا بیچاره رفتن از به هندوستان رفتن چی کردن در امان نبودن. هم مسلمان هم در امان نیست، برای کشته میشه. در سر یک موبایل کشته میشد. این کارا شروع شد. این گپ آل ما در اینجا میخوانیم. اونجا ما دیدیم که عملی شده بود. هیچ ذمی یا مسلمان در امان نباشد. یعنی امان مسلمین یعنی مسلمان ها امان نداشته باشه نه ذمی ها. و امام ابو یوسف و محمد رحمه گفتن با ظهور احکام کفر دارن به دار کفر تبدیل میگرده. امام یوسف و امام محمد خوشبا میشن دو شاگرد مشهور امام ابو حنیفه صاحب است که بین از اینا اختلاف در فکر آمده، زیرا اختلاف از اینا اختلاف زمان است. امام ابو حنیفه صاحب به زبان صحابه نزدیک بود، بعضی چیزها را به همون ترتیب که صحابه میگفت یا میگفت. فکر شما شد یعنی میگفت اگر شما زمین زیاد دارین با چی بتین با مردم بتین که بخورن نه شما از پیش از اون چی نگیرین. خیر زمینتان زیاد است. همینطور وقت بود در وقت صحابه اکرام. اما ابو یوسف و محمد رحمهم الله اینا میگفت نه، هر کس زمینش به زراعت بده و ای بده اما حق خود بگیره دیگه، زمین از خود آدم است. یعنی این اختلاف میگه اختلافی وقت و زمان است. زمان ابو حنیفه سے پیشتر بود، او مطابق ابو چی صحابه اکرام چی میگه بسیار آدمی با تقوا و با ایمان. اینا هم درست بود گپش. بدار کفر به اعتبار قوه و الغلبه، به اعتبار قوت و غلبه. حال ابو زهر رحمه الله ای استازم است در جامعه القاهره. یک سال مدوی رفت ما امتحان دادیم و ما رو گرفت، گفت به تقدیر ممتاز کامیاب شید تو رو میگیرم. امروز من فلسطینی دیگه رفیق ما بود او رو نگرفت که میگه نمبر تو پایین است ما رو میگیریم. یک نفر او بیچاره قیمه میرفت دیگه میگه پالی ما میشید و او بسیار سوالا میکردیم از پی. اقدر عالم بود که ما او تو عالم نیده بودم در افغانستان و در چی. بسیار عالمی کلام بود ابو زهره. این گفته دار اسلام هی دولت التي تحکم بسلطان المسلمین. دار اسلام او دولتی است که به سلطان قدرت همه به دست یک مسلمان است. مسلمان هاست، یک نه به دست مسلمان هاست. یک آدم کافر آمده یک چند روز است میره اما قدرت پیش از اون نیست. او ابو زهره و دار اسلام یه دولت تحکم بسلطان المسلم، به قدرت مسلمان ها کار میکنن. و تکون المنعت و القوة فی حال المسلمین. یعنی یک کار نفی کردن یک کار اجرا کردن همگی از طرف مسلمان هاست. این دار اسلام است. اگر نام از اسلام منظوری ابو زهره رحمت الله چیست از این گپ؟ اگر یک کسی که دار اسلام داشت ولی یک گپ خودش نمیتونست که چی کنه تا که اجازه نگیره از یک کسی، یک کافر دیگه که در بیروس و دار اسلام نیست و دار کفر است. خب فکرتانو بگیرید. نه بنابراین استضعاف از طرف کفار قلیل که غلبه بر کثرت مسلم مغلوب دارن
چطور میتونه دار اسلام بدانیم در حالی که الله سبحانه این الذین توفاهم الملائکه ظالمین اونمو مردم ها همگیش مسلمان بودن لکن غلط شدن با امرای کافرها یک جا شد زیر تابع امری از اونها شدن اونها هم در جهنم رفت پس او باز دار اسلام نیست به این رقم بنابراین دولت هایی که بیشتر سکان آنها مسلمان ولی سلطه و غلبه احکام از کفار باشند سلطه و غلبه به دست کفار باشه و مردم همگیش مسلمان است این دار اسلام نیست بنابراین اعتبار به قلت و کسرت نیست که کسرت تو باشه قوت به دست مسلمان باشه اگر در اظهار برخی از شعائر از کفار اجازه گرفته شود دار اسلام نیست ما برادر اینی یک جنده را بالا می تو اجازه میتی ما جنده خود اسلام هم نیست که بالا کنن نه تو هست نه جنده این یک کفر است بخی یا امثال از این یک چی بگرم من اینی که نماز میخوانم یا در این میکن اجازه خدا از او آدمی کافر بگه یکی دار فسق است برادر وقتی من خلاص شده بسیار چیزهای دیگه بود میگفتم براتون لکن ما چی خدا میمانم شما تلفن کنین وقتی شما را گرفتم زیاد موضوع خلاص شد به هر صورت ما از شما خواهش میکنم که اینمی دعوته که نوح علیه السلام قصهش برای شما میکردم دیگه میکردم ماندم اگه و دیگه هفته بخیر اگر زنده ماندیم این تکمیل میکنیم خیر اما شما دست خدا نوردارید از دعوت یک روز رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد برادرها تلفن بکنید ما منتظر تلفن شما هستم کافی من خلاص شده یک روز رسول الله صلی الله علیه و سلم مادر عایشه رضی الله تعالی عنها میفرماید که ما دیدم که رسول الله صلی الله علیه و بسیار حالتش خراب و چی وضو کرد و پس رفت قطیما هیچ گپ هم نزد رفت و اینجا درکات نماز تحیه مسجد خواند و با سر منبر بالا شده میگفت اگر شما دعوت بند کنین و دعوت نداشته باشین در منطقه تان در خانه تان در قوم تان در مردم تان این دعوت نباشه خداوند دعای شما را هیچ وقت قبول نمیکنه اگر میخواین که دعایتان قبول شود شما دعوت بکاره فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم خداوند سوره توبه آیه کریمه است که می فلولا نفر من كل فرقه از هر فرقه از ازبک از تاجک از پشتون از هر فرقه که باشه باید یک نفر خود روان کنه یک نفر نه چرا فلولا نفر من کل فرقه طائفه یک طایفه را روان نکنه به کسب علم دین که دین علمش کسب بکنه باز پس بیا به همون قوم خود اگر ازبک از پیش ازبکش بره اگر فارسیوان از پیش فارسیوان تاجک از تاجک پشتون از پشتون این پیش از اونا بره امونا رو درس بده امونا رو در فلولا نفر من كل فرقة من طائفة ولينذروا قومهم إذا رجعوا ولينذروا قومهم إذا رجعوا پس وارنینگ بده به مردمش که از اسلام شما یک وجب بیرو برآمدین در جهنم میرین ینذروا قومهم إذا رجعوا الیه پس آمد علم گرفت علم دینه اینطور چی بکنن درس بدن پس این دعوت شما بند نکنین در این دعوت شما هم خراب میشن ما خود چی کنم که اگر بود میگم دیگه خراجی هستیم که بگیم تا که زنده هستیم میگم همین با همین چی آمدیم بسیار ایچی است که در اینجا آمدیم و از ترس کمونیستا ما رو میگرفت خدا رحم کرد که شاگردان ما رو شو گرفتاد و ما رفتیم در جهاد و از جهاد همون تو رفتیم و پاکستان خلاص شدیم از شر این کمونیستا و ما را اعلان کرده بود که فواد حسین خیل یعنی لمنزل لاره و همراه فامیل در حال که فامیل ما در اونجا بود دروغ گفتن در اعلانشان
خیلی گفت کشته شده. وقتی که ما رو پس استاد روانی شیست و خواست استازا رو در راه رفتیم که استازای دیگه در میریم دا مړی ژوندی سوی دا خو ما گفتم زه مړی نه یم نه یم مړ سوی تر اوسه. ویل ته خو اعلان وکړه ډاکټر نجیب اعلان وکړه چې دی وژل سوی ده وژل سوی ده منګه وژلی. ما له هغه باټې وایي صحیح خبره نه ده. زه تر هغه وخته پورې چې خدای ونه غواړي بل څوک نشي وژلی. خب برادران گپ بزنیم. چرا گپ نمیزنیم؟ وقتی چی است؟ وقتی دعوت ما به طرف عزیز که شما کمک کنین به این چی که از بین نروه ولو کم باشه بکنین، اما ای تو نکنین که بیخی جواب نتین به کس که ما به کابل چی روان میکنم بکنین. اونجا من چی شده آمده ای تو حالت، اما در ای هم شما چی نکنین، ای را از بین نبرین. این بسیار ثواب داره برای شما. گفتم دعوتگر یک آدم نیست، دعوتگر دو نفر است. همون کسی که ای را سپورت میکنه، همون کسی که او را گپ میزنه، هر دویش یک برابر چی داره. اگر زیاد نیست کم، خود به کلی تو نسازین. مثل محمد ولی از نیویورک و دیگه همینا یک بند کردن چی خود هر که تلفن میکنی جواب نمیگیری. نامایشان هست پیش من. هیچ کس این دفعه یعنی چی نشده غیر یگان چند نفره، اون بیشترشان همشیره ها بود که یک اینا چی کردن 100 و 200 و نمیتوری. خب بازم یعنی خیر خدا خیرشان بده که همین دست خدا نگرفتن بفید. و اگر از بین رفت میره دیگه توکلت علی الله. ما خب میخواهیم که امیر پیش ببریم، اگر نمیشد با چاره نداریم دیگه چی کنیم. ولی ما خود مسئول نمیدانم. مسئول هم کسایی میدانه که دست خدا گرفتن بیخی. یک اندازه باید همون کسایی که سابق کمک میکردن آلی هم خود را همون تو بیطرف و به چی نمانند. هیچ کسی امروز سوالم نکرد، ما درس خودم ماندم. خب شما کسی نامد. ایره گپ دیگر هم بگویم که ما گفتیم که از ادریس خولانی روایت شده یقول سمعت حذیفه ابن الیمان. از حذیفه ابن الیمان بسیار یک صحابی جلیل قدر بسیار بلند است که مردم گفته از خیر چی میکنن، ما از شر پرسیدم که بعد از این شر باز خیر است، بعد از این شر دیگه خیر است. اخیرش هم براتون میخوانم. گو آخری گپش است که پرسان کرده که بعد از این شر دیگه بعد از این خیر دیگه هم شر است. گو بله، دعاتون علی ابواب جهنم، دعوتگرایی میاد که خودشان در راه جهنم هستند. من ابواب جهنم من اجابهم الیها قذفوه فیها. اینا خودشان در پیش جهنم است گپ میزنن، به ضد اسلام، به ضد اسلام گپ میزنن، در پیش جهنم پایشان ماندن. این دیگرها که او را جواب میده قدش گپ میزنن، برای از او چی رو پیدا میکنه که این در اینجا ببانه و چی بکنه. من اجابهم الیها قذفوه فیها، اونا را هم در جهنم امرای خود یک جا میاندازن. این تو دعوتگرها گفته پیدا میشه. پیغمبر خدا گفته ایره.
فقلت یا رسول الله صفهم لنا. ما گفتیم که یا رسول الله این را بر ما توصیف کنید چه رقم مردم است؟ قال نعم قوم جلدتنا، یا قوم است بس پوستش مثل پوست ما و شما و یکی است. و یتکلمون بی السنتنا، سخن میزنه به زبان ما گپ میزنه. قلت یا رسول فما ترى این ادرکنی ذلک، چه فکر میکنی مرا ایتی یک وقت بیا، یک حالتی بیا که مثل ما و خود ما و آدم باشه، به ضد خود ما، به ضد دین خود ما گپ بزنه و با همون مردم کمک کنه. این ادرکنی قال تلزم جماعت المسلمان، اگه این تو حالت آمد به جماعت مسلمان ها و امامشان، گفته که اگر پیش از او برو. فقلت فإن لم تكن لهم جماعت، نه جماعت بوانه. گفت فاعتزل تلك الفرق كلها، از تمام این فرقه ها خودت دور کده، خانه تنها بیش. ولو ان تعض على اصل شجرت، بیخ یک درخت بیش امور به دار خود محکم بگی، حتی یدرکک الموت، تا که مرگ به جانت برسه. و انت علی ذالک، این حدیث رواه البخاری در شماره 336، مسلم در شماره 3434. این گفته دخنون، این رقم چیا دخن شفافیت ایمانی ندارد و خیر خالص در آن نیست. و برخی گفتند که امور مکروه هست. این یک گپ دیگه است که در بالاست بود، فی دخنون معنا کنه شرافت ایمانی نداره، او دیگه گپ است. خب به هر صورت یعنی ای تو مردم میای، گفته ای تو دعوتگرا میای، امی تو رالی هست که نه اسلام میفهمه نه چی را می، هرچی که دانش بیای میگه، مردم برای غیر اسلام دعوت میده، مردم به اونمو چی هست کمک میکنه. اما به این مسلمان هایی که در ایران زحمت کشیدن، تعلیم کردن، دین یاد گرفتن، میخوان به شما نشان بدن، ایره از بین میبرن. ای بسیار یک چی است، یک خساره کلان پیدا میشود. ایره شما بند نکنین، ایره شما بند نکنین. تاسف نکنین شما چرا تلفن نکرده هیچ کس میایی اینطور حالت میایی. وقت ما قریب است به چی شدن، به آخر شدن. به هر صورت خدا رحم بکنه، الله سبحانه و تعالی سر وطن ما یک حالتی را بیاره که امی اسلام به صورت درست و صحیح چی شود، محکم شود و مردم بسیار پروپاگند و چی را در جان مسلمان ها نکنن و اونا هم ایتو نکنن که یعنی مثلا این زنها چی را نداره و تعلیم نداره. نه، همه چیز داره، زنها تعلیم هم حق داره، این زندگی هم حق داره، لکن در پرده در زیر بنیان شریعت اسلامی. شریعت اسلامی منع نکرده، بلکه تشویق کرده به این کار و امثال از این سخناست. اینا را خداوند توفیق بده که زودتر اینا را به راه درست برابر بسازه. انشاءالله می شود، امید به خداست که درست شود، در راه دین به صورت واقعی این کار پیش می رود انشاءالله تعالی. دیگه در اخیر از شما دیگه وقت ما با آخر رسیده و کسی به این وقتی هم نمی کنم. ما از شما خواهش میکنیم که این را بند نکنین، کوشش کنین و شما یکی از آقای فیروز خواهش میکنم که شما هر وقت به آقای خطاب یک چیزی پیسه روان میکردین، ولی بازم همون چی خدا شما ادامه بتین، گفت ما رو گوش میگیرین یا گوش باشه. نمیدونم به شما ما تلفن نکردیم گمانم. خیر، خدا حافظ و ناصرتون، بنایتون به خدا. هلو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. زنگ بزنیم زنگ نمیزنیم. چرا ما خوب ماندیم؟ چرا نمیفهم ولی زمینه ما چند دفعه چی کردم. وای نه برنامه خلاص من رسیدم. 3 دفعه چی کردم، نه چی نشد.
وای وای ما گفتم اینو بده اینو برنامه هم خلاص شده. خلاص شده والا. برنامه خلاص شد. خیر باشه ان شاء الله تعالی. خیر. بازم خانه تو آباد که تو دیگه هیچ کس نبود. خب زنگ کسی نزده بود؟ هیچ کس زنگ نزد. اوه والا. خب وقتی تلفن خب بسته نبود. من میگم تلفن خب چی نبود؟ تلفن ما خب بند نیست. نمیدونم چرا روشن. اینا رخ شده. نگه نمیفهم سبب. یکان دفعه تلفن چی میباشه پروفسور صاحب؟ بسته بند میباشه. یکان وقت که هرچی که میزنه در مسج میره. در برنامه هم که میبوشی نمیفهم از. در برنامه که لایف میبوشی میزنه در مسج میره. یا ای که مصروف میباشه ای که نمیفهم ولی. ایران نمیفهم. دیگه خیر باشه انشاءالله تعالی. بازم دیگه جزاکم الله خیر. برنامه است انشاءالله بعد تکراریش میبینیم. بله. موضوع چی بود پروفسور صاحب؟ موضوع علمی چی؟ دار اسلام و دار کفر. دار اسلام چه رقم به دار کفر تبدیل بشه و چیزای پیشتر از او از سوره چی بود که بچه خدا گفته یا بنی اقیم الصلاة اول نماز بخوان. چرا نماز گفته؟ این چیزا رو گفتیم. سوره لقمان صحیح. این چیزا رو گفتیم دیگه. گمانم که حال وقت ما بیخی پورا شده. خلاص شد از برای خلاص برای از تلویزیون خلاص است. خلاص خلاص شده. ما هم فکر میکردم